پولیس حقوق پیدا میکند که مهاجران کاری قانونشکنро خارج نماید. از 5 فوریه سال 2025 کارمندان پولیس در روسیه حقوق پیدا میکنند که مهاجران کاری قانونشکن را از این کشور خارج نمایند. قبلا به این کار تنها دادگاه روسیه حق داشتند. شروع از 5 فوریه سال 2025 در روسیه реестри электронии шаҳрвандони хориҷие که در قلمروی فدراتсияи Русия кору زندگی мекунанд фаъол мегардад. در реестри мазкур قانونی بودن یا نبودن زیست و زندگی هر یک شهروند خارجی قید شده است. شخصانی که نامشان همچون مهاجر غیرقانونی بر روی خط سیاه افتاده است بعد 5 فوریه دیگر در روسیه به فعالیت مهنتی مشغول شده نمیتوانند. در صورت به چنگ افتادن کارمندان پلیس چنین مهاجران را از قلمروی روسیه خارج خواهند کرد. مهاجرانی را که تا این وقت به طور غیرقانونی در روسیه زندگی کرده بدون پاتنت و دیگر حجت‌های ضروری کار می‌کردند پس از 5 فوریه در یگان جا به کار قبول نمی‌گیرند. زیرا برای به کار گرفتن چنین مهاجران کارفرمایان طبق قانون جریمه می‌سپارند. مهاجران غیرقانونی همچنین نمی‌توانند با کسی عقد نکاح پس چنبرک ماشین بشینند و برای پرواز به این یا آن منطقه چیپتای هواپیما بخرند.